سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من مونا طباطبایی هستم. به کانال من خوش اومدین. اگه تا الان تو کانال سابسکرایب نکردین دکمه قرمز رو بزنین و زنگوله کنارش هم حتما یادتون نره. خب به اندازه 5 انگشت باز بالای سر میذاریم و از قسمت پایین شست به بعد رو ما شروع میکنیم با شونه تقسیم بندی میکنیم. قسمت‌های اضافه مو رو کنار میذاریم تا جلوی دستمون رو نگیره. از قسمت بالای سر به اندازه یک مستطیل جدا میکنیم و بعد اون رو با کش میبندیم. بعد از اینکه مو رو با کش بستیم میایم از گیره های کلاسیک کوچیک استفاده میکنیم و مو رو بالای سر فیکس میکنیم. از دو طرف حتما گیره بزنید تا هم موتون بهتر فیکس بشه و همین که حین کار خراب نشه و به هم ریخته نشه. برای زیر مو از یک پروتز استفاده میکنیم. سعی کنید که پروتزتون رو به یک شکل حالت مستطیلی در بیارید و دورمون رو با گیره های حرفه‌ای فیکس کنید تا بقیه شینیون رو روی این مو قرار کار کنیم. پس خیلی خوب و محکم اون رو فیکسش کنید. زیر مو رو شروع میکنیم به شونه کشی کردن تا تمیز و مرتب بشه. اگر احتیاج داشت به وزگیر حتما از وزگیر استفاده کنید تا مو خورده های زیر مو رو حتما بگیرید. بعد از وزگیر حتما باید شونه بزنید تا کار تمیزی رو داشته باشیم. بعد از اون مو رو شروع میکنیم میپیچیم و روی سیلیکون اون رو فیکسش میکنیم. برای شروع کار حتما لایه ها رو اسپری فیکساتور بزنید و بعد بابلیس کنید تا یه فر با دوام داشته باشید. و اگر خواستین که فرتون حالت قشنگتری داشته باشه حتما تو ریشه یک پوش ضعیفی میدیم تا یک فر خیلی زیباتری داشته باشیم. خب شروع میکنیم اون قسمت هایی که بالای سیلیکون مو رو گذاشته بودیم شروع میکنیم با بابلیس سایز 25. حالا اگر شما بابلیس سایز 19 هم داشته باشید خوبه. شروع میکنیم به پیچیدن به سمت کف سر مو رو میپیچیم، به داخل میپیچیم.
بابلیس کردیم شروع میکنیم مو رو شونه کردن. اگر احتیاج داشت و دیدیم که مو خورده داره حتما از آنتیوز استفاده میکنیم و فرها رو به صورت کششی بیرون میکشیم. قسمت بالای سر رو هم دقت کنید که میتونید شما به 2 روش مو رو فر کنید. قسمت هایی رو از مو رو به سمت داخل فر میکنیم و قسمت هایی از مو رو به صورت بیرون فر میکنیم و بعد از اینکه فرتون تموم شد مو رو بپیچید و شروع کنید یکم بازش کنید و بعد از اینکه باز کردید با شونه چنگالی مرتبش کنید و از داخل فر شما با سنجاق‌های حرفه‌ای میتونید اون فرتون رو فیکس کنید. نکته بعدی که خیلی مهمه که بدونین این هستش که وقتی که ما میخوایم قسمت‌های بالای سر رو فر کنیم نباید تقسیم بندیامون به صورت مرتب باشه، بلکه سعی میکنیم مو رو وقتی که تقسیم بندی میکنیم به صورت نامرتب هستش، به صورت یک خط صاف و تمیز در نمیاریم. این کار باعث میشه که شینیونمون خیلی قشنگ‌تر بشه. شما یک فر با دوامی داشته باشین حتما بعد از اینکه لایه های مو رو برداشتین و شونه کردین از یک اسپری فیکساتور استفاده میکنیم تا بتونیم بعد از اینکه فر کردیم یه فر تمیزتر و قشنگتری رو داشته باشیم.
روش حتما از تکنیک فر روسی باید استفاده کنید تا بتون شیمینه قشنگتری رو داشته باشید. آموزش فر روسی رو قبلا توی ویدیوها دادم، لینکش رو این بالا میذارم. اگر دوست داشتید که آموزشش رو ببینید حتما برید و روش کلیک کنید. دوستان ویدیوی ما به پایان رسید. امیدوارم خوشتون اومده باشه. یادتون نره که کانال من رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدی من باخبر بشید. ممنون میشم برام لایک و کامنت بذارید. دوستتون دارم. خدا نگهدار.